خیلی ها رفتن با پولهای گذاب معصیت خریدن، در روز عروسی پسرشان، اخیر روز زن هم خفه هست پسر هم خفه هست. به خاطر چی؟ من خواننده دلخواهی که گفته بودم ناوردی. من ساعت 4 بجه گفتم عروس بیاید، ساعت 5 بجه آمد، خفه است. تو در کمر بسته کردن دخترت نامیدی، خفه است. نتوانستی رضاییش به دست بیاوری. گرچه معصیت خریدی، با پولی که به دست آوردی رفتی شیطان رو خوشنود کردی، نه الله را. ولی نتوانستی دل مخلوق، دل همسر، دل پسر، دل دختر رو به دست بیاوری. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میگه من التمس رضا الله، کسی که در طلب رضای الله هست. در طلب کی؟ بلندتر کی؟ الله. در طلب رضای الله هست چی می شود؟ رضی الله عنه و ارضا عنه الناس. الله هم از این بنده راضی می شود و مخلوق هم از این بنده راضی می شود. سبحان الله. امتحانش بکن، بلو رضای الله را به دست بیاور. گرچه در ظاهر قضیه اول که تو در مسیر حق حرکت بکنی تو احساس میکنی تنها هستی، احساس میکنی همه تنهایت گذاشتن، ولی آخر امر ای عزیز من، محمد صلی الله علیه و سلم وقتی به مکه اعلان کرد لا اله الا الله محمد رسول الله، تنها من پیامبر. ابو جهل و ابو جهلیان، ابو لهب و ابو لهبیان زیاد بودن، پیامبر تنها بود. ولی امروز کسی در این دنیا میبینی که بگوید من نوه ابو جهلم، من نوه ابو لهب هستم؟ ولی امروز هزاران در هزار انسان در دنیا هست که میگوید من اولاده محمد صلی الله علیه و سلم هستم. همه اولادهای پیامبر بزرگوار اسلام هستیم من شما، همه فرزندان رسول صلی الله علیه و سلم هستیم. امروز هستن کسانی که به نام محمد صلی الله علیه و سلم جان میدهند، به هیچ کس اجازه نمیدهند مردم غزه برای اینکه دین محمد صلی الله علیه و سلم را ثابت و استوار نگه بدارن تمام زندگی خود را فدا کردند. تمام زندگی خود را فدا کردند. جوانان هستند که سینه خود را سپر قرار دادند، نمیگذارند که مرمی به سمت بیت المقدس بیاید. میگه ما جان میدیم اما خانه الله را نمیدیم. اینها چه کسانی هستند؟ فرزندان محمد هستند صلی الله علیه و سلم. ولی یک کسی امروز در دنیا نیست که بگوید من فرزند ابو جهلم، یک کسی امروز در دنیا نیست که بگوید من فرزند فرعونم. چون آخر امر اونهایی که در طلب رضای الله هستند هم خوشنودی خالق را به دست می آورند، هم خوشنودی مخلوق را به دست می آورند. یه زنی هست در آمریکا، رون تایلور مسلمان شد. بعد از این که مسلمان شد اسم خود را گذاشت ایمان تایلور. چی؟ ایمان تایلور. با این مصاحبه کردن، این ژورنالیسم، از پیشش پرسان که چه سبب شد که تو اسلام را قبول کردی؟ گفت من خیلی مذهبی بودم، خیلی زیاد به کلیسا میرفتم، زیاد عبادت میکردم. هر وقتی که در کلیسا میرفتم دعوا می بود بین کشش ها که آیا شراب حلال است و حرام. گفت بعضش میگفت کسی کم بخوره حلال است، زیاد بخوره حرام. در داخل کلیسا حرام، بیرون کلیسا حلال. میگه من گفتم اگر دین عیسویت دین کاملی می بود این گونه قضاوت نمی کردن. میگه من به عقل خود میدانستم که شراب چیزی است که عقل انسان را زائل میکند. اگر دین درسته باشد این را حرام قرار میدهد. تا اینکه من کتابهای اسلامی را مطالعه کردم، به قرآن سر زدم، دیدم که قرآن شراب را حرام قرار داده، مطلقاً گفتن حرام است. گفت با آرامش رسیدم، مطالعه کردم اسلام را، درباره حجاب زنان رسیدم،
دیدم که چه اندازه احترام گذاشته اسلام عزیز به زنان، از عفت زن، از حیای زن، از شرم زن، از هیئت و هیکل زن اسلام دفاع کرده است. بهترین نامها را برای زنان اسلام انتخاب کرده، گفته ان الجنة تحت اقدام الامهات، جنت زیر پای مادران هست. گفت دیگر چاره پیدا نکردم، گفتم اون دینی که من به دنبالش بودم پیدایش کردم. گفتم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. ژورنالیسم از پیشش پرسان میکنه چه توصیه داری، چه پیام داری برای زنان مسلمین، برای خواهران مسلمان خودت؟ ایمان تایلور میگه پیام من برای خواهران این است که حیا و عفت و حجاب خود را به خود لازم بگیرن. ای عزیز من، ای جوان، به خدا این سیلی محکم است، این سیلی محکم است از زبان یک انسانی که مسیحی بوده بعد اسلام را شناخته. سیلی محکم است به صورت آن دختران و آن زنانی که نه حیا دارن نه حجاب دارن، گرچه بلکه با حجاب در مبارزه هستند. این سیلی محکم است. این زن در آغوش مادر عیسوی به دنیا می آید، در کلیسا تربیه می شود، در محیط کفری رشد می کند. وقت اسلام را می شناسد، حجاب را به خود لازم گرفته و پیام دارد برای زنان، برای خواهران که در آغوش مادر مسلمان به دنیا آمده، در خانه مسلمان تربیه شده، در محیط اسلامی رشد کرده، ولی امروز خواهر مسلمان از حجاب نفرت دارد، مجبور است. اگر امروز اعلان شود که کس دیگر کار ندارد، زن هر لباسی که میپوشد بپوشد، فردا میبینی که داخل این شهر چه اتفاقی میافتد.